ای مرغ آفتاب، ای مرغ آفتاب، زندانی دیار شب جاودانیم. یک روز از دریچه زندان بر من بتاب. میخواستم به دامن این دشت چون درخت، بی وحشت از تبر، در دامن نسیم سحر غنچه وا کنم. با دستهای بر شده تا آسمان پاک، خورشید و خاک و آب و هوا را دعا کنم. گنجشک‌ها ره شانه من نغمه سردند، سرسبز و استوار، گل افشان و سربلند، این دشت خشک غمزده را با صفا کنم. ای مرغ آفتاب، از 100,000 غنچه یکی نیز وا نشد. دست نسیم با تن من آشنا نشد. گنجشک‌ها دگر نگذشتند از این دیار، وان برگ‌های رنگین پژمرده در غبار، وین دشت خشک غمگین افسرده بی بهار. ای مرغ آفتاب، با خود مرا ببر به دیاری که همچو باد، آزاد و شاد پای به هر جا توان نهاد. گنجشک پرشکسته باغ محبتم، تا کی در این بیابان سر زیر پر نهم. با خود مرا ببر به چمنزارهای دور، شاید به یک درخت رسم نغمه سر دهم. من بیقرار و تشنه پروازم، تا خود کجا رسم بهر آوازم. اما بگو کجاست آنجا که زیر بال تو در عالم وجود یک دم به کام دل اشکی توان فشاند، شعری توان سرود. بگو کجاست.